مردم گیر افسوار میزنگا این خمبه میاخه بگیره مردم ما رو برنج آدم و پلو بابچم میزاقام بخور زکی زایشون مجدبم یکم چیزا کنه بگا خم میزاقه چیکا کنه بخورن چیزی بخورن. در پیچ و تاب زندگیم، همان جایی که در کودکی چشم باز کردم و به سرسبزی گیلانم عاشق شدم و برای تیتی جان گفتم که دلم گرفته و او نگاهی به من کرد و اخمی زد که امیدوار باش و ادامه بده. روزها میگذشت و تنها یار و یاورم هوهو کنان کنارم بود و پر بال بسته بی آنکه حرفی بزند میگفت امیدوار باش و ادامه بده. نام مرا نهادند دختر شالیزار، از بس که در بین شالیزارها با بادکی در دست عشق را آرزو می کردم و خسته که می شدم بادکم می گفت امیدوار باش و ادامه بده. در مسیر رعنایی دیدم به نگاهم مثل ما جولان میداد میان باد و دریا و موهایش را میرقصاند بی محابا. به زور عروس میشد در دل دریا. در دلش غم بود و نگاهش پر از احساس و فهمید غمگینم و گفت با چشمانش که امیدوار باش و ادامه بده. شاید باید مثل هیبت مردانگی کنم. شاید این قصه دریا مرا طوفانی کند و در مسیر پرتلالم مرا وادار به عاشقی کند. و دست هیبت مرا نشان داد که امیدوار باش و ادامه بده. در پیچ و خم قطع درختان گیلانم و افسوس که مداد دستم از این سبززاران است. کاش سبز بمانی میان این همه تبر که به ریشه تو میزنند. مرا ببخش، باید روی کاغذ نامه‌ای بنویسم و خبردار کنم کسی را که نمیشناسم ولی عاشقانه دوستش دارم. اما کلمات روی کاغذم نمیچرخد. می شود این نامه را برایم بنویسی کاغذ نویس؟ و او با قلم در دستش می نویسد که باید ادامه دهم. باران می زند. من یعنی گیلوی هنوز راهم را پیدا نکردم و گم شدم در این جنگل سرد آدم ها و نگاهم به آن بالا و خدایی که به من می گوید امیدوار باش و ادامه بده. این ابران سیاه در دشت موج میزنند و چوپانی به من راه نشان میدهد و من منتظر بارانم که تن خستم را بشوید. میدانی خستم، چشمانم سو ندارد. همچون میرزا گویی در جنگلی گیر افتادم که انگار نه انگار روزی نفس به نفسش دویدم و در آخر در دلش نفسم بند آمده. تا قدم نگذاشته از دور کسی را میبینم که نزدیک میشود و تنش زخم خورده از هر کس و ناکس است و نای رفتنش نیست دگر. نامت چیست؟ تویی که به دنبالت بودم. چرا این گونه شدی؟ کمی نگاهم کرد و گفت نامش گیلان است و در دلش غم دارد. آنقدر که تیشه بریشش زدند، آنقدر که غارت کردند. گفتم من به دنبال تو بودم و با لبخندی گفت من خودم هم به دنبال خودم میگردم. آخ میگیلانم، تو را چه به این روز انداخت؟ خورشید گیلان در حال غروب است و در آخر به او میگویم تو که تنهایی، پس
پس چرا پشت کوها میروی؟ همینجا بمان، مگر آنجا خانه ای داری؟ تو کجا؟ مگه پایین خونه داری؟ و خورشید به من گفت میترسم از تاریکی آدم ها. امیدم را ناامید نکن میگیلانم. به خواب میروم، شاید امشب بساط غم از دلم برود.